آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. امروز جمهوری اسلامی از هر زمان دیگری ضعیف‌تر و در مواجهه با بحران‌ها درمانده‌تر است. بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. پاینده ایران. شنونده و بیننده ویژه برنامه مجله تصویری سینما رکس هستید. همونطور که در رسانه‌های ملی و ملیگرا در سوشال مدیا حتما متوجه شدید، شب گذشته به وقت ایران در موزه یهودیان واشنگتن یک پسر و دختر که قرار بوده هفته آینده نامزد بکنند مورد حمله تروریستی یک چپ اسلامگرا قرار میگیرند که جون عزیزشون رو از دست میدند. این دو قربانی از کارکنان سفارت اسرائیل بودند که قرار بوده هفته دیگر نامزد بکنند که این اتفاق ناگوار و تروریستی رقم میخوره. دونالد ترامپ و مابقی مقامات سیاسی جهان این قضیه رو محکوم کردن، مخصوصا در اروپا، در فرانسه‌ای که به یهودی ستیزان و به کسانی که تفکرات چپ و چپ اسلامی و اینها دارن به کرات در سالهای گذشته مخصوصا بعد از جنایت 7 اکتبر مجوزهایی برای تجمع و اینا اینجور چیزها داده بودن، این کار تروریستی، این رفتار تروریستی رو محکوم کردند. نتانیاهو محکوم کرده قضیه رو. بعد جونم واسهتون بگه که ساعتی پیش وزیر امور خارجه اسرائیل گفته باید منتظر تحقیقات امریکا بمونیم که ببینیم که آیا جمهوری اسلامی دخالت داشته داخل این قضیه، دست داشته یا نه. برای اطلاعات بیشتر با نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل و کارشناس ارشد مؤسسه ممری تا دقایق دیگر گفتگو خواهم کرد. میام
برای گفتگو با نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل و کارشناس ارشد مؤسسه ممری از تل‌آویو. نوید، چه اطلاعات بیشتری از این جنایت، حالا نمیدونم بگم چپ‌های اسلامی، اسلامیون چپ، به هر حال افرادی که تفکرات یهودی ستیزانه دارند، چه اطلاعات بیشتری تا الان اومده بیرون؟ درود محمد جان، درود به همه دوستان. بعد اسلامیشو من نمیدونم، ولی دست کم اگر اسمشو نگاه بکنیم، الیاس رودریگز، حالا چرا اسمش الیاس هست من نمیدونم. این جانی که الان دیگه خب جرمشم با اینکه دادگاه میگن ولی خب محرز شده، چون لحظه که گرفتنش شروع کرده بود همون شعار فری فری پلستاین بده و این ظاهرا در مراسمی که در موزه یهودیان واشنگتن برگزار شده بود با شرکت کارکنان سفارت اسرائیل و کمیته یهودی آمریکایی AJC وارد میشه اونجا، شروع میکنه به شعار دادن، میبینه که طرفداری نداره این شعاراش، میاد بیرون و منتظر میمونه و به محض اینکه مراسم تموم میشه، ظاهرا یک ورکشاپی بوده، یک کارگروهی بوده، نمیدونم دقیقا چی بوده، به یک گروه 4 نفره که اونجا بودن با اسلحه کمری که داشته حمله ور میشه و 2 نفر، یارون ویشینسکی و سارا میلگرام، که قرار بوده اینا هفته آینده در اورشلیم نامزد بشن. یارون تابعیت اسرائیلی داشت و سارا یهودی آمریکایی بود، قرار بود که با هم نامزد بشن. سفیر اسرائیل در یک گفتگو رادیو گفته بود که اونا رو از نزدیک میشناسه و حتی اومده بود و اون یارون اومده بود و او رو از راز این که میخواد به او پیشنهاد ازدواج بده باخبر کرده بود و خیلی این سفیر خوشحال شده بود. قدر مسلم اینه که ضارب عضو یک سازمان چپ افراطی مارکسیستی به نام حزب سوسیالیسم و رهایی هست. حالا اینکه سوسیالیسم در خیلی از نهادهای جنایتکار میشه گفت این واژه یدک این نهادها بوده، چه این حزب که این مرد این جنایت رو مرتکب شده، چه حزب کارگران ناسیال سوسیالیست آلمان معروف به حزب نازی و که البته حاشیه‌هاش به ایران هم رسیده بود. کسانی که از حزب سومکا اطلاعی ندارن میتونن برن و در ویکی‌پدیا مطالعه بکنن. حزبی به رهبری داوود منشیزاده، سومکا، که همون حزب سوسیال ملی کارگران ایران، دقیقاً همون نسخه حزب نازی آلمان که در ایران و از طنز روزگار بعد از جنگ جهانی دوم شروع به کار کرد. کارش دیری نپایید. عکسی از داوود منشیزاده پس از رویدادهای 1332 با اردشیر زاهدی منتشر شده. معلوم نیست چه رابطه‌ای داشته اون موقع اردشیر زاهدی با داوود منشیزاده. خب اردشیر زاهدی اون موقع، معذرت میخوام، مغز خر نخورده بود، کله پا نشده بود که، و خب میدونید داماد خاندان پهلوی بود، شوهر اشرف. ولی هر جا میبینیم این سوسیال نمیدونم سوسیال آزادی و رهایی غیر از بدبختی و وجه مشترک این، من قبلا در گفتگوی مقدماتی که با تو داشتم به نوعی من بازگشت ارتجاع سرخ و سیاه رو در آمریکا میبینم. اون پیوند پلید اسلام افراطی و چپ افراطی که وجه مشترک جفتشون یهودی ستیزی هست و در هر جا که هستن غیر از ویرانی و پلیدی و فاجعه چیزی نیافریدن. این آقای الیاس رودریگز 30 ساله چند سال پیش
که اهل شیکاگو هم هست، جلوی منزل رام ایمانوئل که اتفاقا عضو حزب دموکرات هست، یهودیه و نمیدونم الان هنوزم شهردار شیکاگو هست یا نه، ولی جلوی خونه اون تظاهرات کرده بود. بر اساس اخباری که منتشر شده ظاهراً در این رقابت اخیر ریاست جمهوری پولی هم به کمپین جو بایدن اهدا کرده. همیشه ما رو از ضررهای راست افراطی میترسونن. من نمیخوام از خطر راست افراطی کم بکنم، ولی خیلی وقتا تو اگه حتی توجه کرده باشی این بازیایی که با کلمات میکنن، نمیگن چپ افراطی و راست افراطی، میگن راست افراطی و چپ رادیکال. ببین چقدر شسته رفته از کلمه رادیکال نسبت به افراطی. بازیایی که چپول ها میکنن، نه همه چپ ها، چپ عدالتخواه معتدل هم داریم که خب خواهان عدالت اجتماعی و رسیدگی به اون طبقه ضعیف جامعه است، ولی از اینجا تا جنایت و اینکه باید بر اساس شعار انترناسیونال سوسیالیستی جهان کنونی رو ویران کنیم تا بر ویرانه های اون دنیای آرمانی خودمون رو بسازیم، اونا باش موافق نیستن. نوید، چند تا سوال الان خب داخل اروپا از رئیس جمهور فرانسه بگیر تا مابقی همه محکوم کردن، در حالی که بعد از جنایت 7 اکتبر ما شاهد بودیم که همین فرانسه خب مجوز میداد برای اینکه حامیان حماس و حامیان فلسطین تظاهرات‌هایی رو داشته باشند، یا اینکه در خود امریکا در دانشگاه امریکا که گفتگوهای و برنامه‌های مفصلی با یکدیگر در مورد این قضیه داشتیم، خیلی عجیب نیست از اینکه خب با اینکه حالا امروز دولت اسرائیل اعلام کرده که امنیت رو در مراکز یهودی در جهان بالاتر خواهد برد، ولی خب تا قبل از این هم امنیت بالا بوده. چطور بوده که تونسته اسلحه با خودش داشته باشه؟ آیا اسلحه رو با خودش برده داخل آورده بیرون؟ یا اینکه وضعیت چجوری بوده اونم در امریکا، در امریکایی که ترامپ انقدر نسبت به بحث یهودی ستیزی داره واکنش نشون میده، در واکنش‌های خیلی جدی و رادیکالی با دانشجویان حامی حماس و فلسطین داشته در ماه‌های گذشته. ببین محمد جان، این بحث تامین امنیت این نهادها یک بحث بغرنج. طبیعتاً دولت اسرائیل بودجه نهادهای یهودی که مربوط به خود کشور اسرائیل نیستن رو فکر نکنم پذیرا باشه. من خودم مثلا من چند سال پیش دوسلدورف آلمان بودم و بهمون گفته بودن که یک کنیسای یهودی خیلی زیبایی اونجا هست. با برادرم بودم، گفتیم بریم اونجا یه نگاهی بکنیم. از دور که رفتیم دیدیم سر تا سر دوربین مداربسته دور این ساختمان تاریخی رو گرفته و وقتی که وارد شدیم اول از اون زهرهشون رفت. گفتم اینجا چیکار کنیم میخونید فلان؟ گفتم آقا ما یهودی هستیم، اومدیم این کنیسا رو که تعریف شنیدیم از نزدیک ببینیم. ثابت کنید یهودی هستید. چجوری؟ بعد فکر کردیم و وقتی که پاسپورتمون رو نشون دادیم که پاسپورت اسرائیل، بعد خیالش راحت شد و در رو باز کرد. و تا این اندازه این یهودی ستیزی در اروپا رایجه و متاسفانه جریان‌های خبری مرکزی اونطور که باید شاید به اینها نمیپردازن. اتفاقا نبید میخواستم به همین نکته برسم، به همین بحث خبری و اینجور چیزها برسم. در بعد از اون جنایت 7 اکتبر ما شاهد این بودیم که حماس و جمهوری اسلامی تونست با سوار شدن بر موج خبری و سوار شدن بر اون موج احمق و کثافت چپ ضد یهودی و ضد فلسطینی داخل اروپا و در جهان تظاهرات‌هایی رو در حمایت از حماس و در حمایت از اون کثافت بودن‌های حماس رقم بزنه که چندین گفتگو مفصل در مورد این قضیه داشتیم که هر دو بر این باور بودیم که از لحاظ تبلیغاتی دولت اسرائیل یا کشور اسرائیل کارهای فرهنگی زیادی نکرده. فیلم‌ها همیشه مثلا اون تعریفی، چون به باور من جامعه رنگین کمانی یا همون LGBT Q ها اگر داخل تظاهرات هاشون میان
نمیدونم پرچم فلسطین و پرچم حماس رو میارن، اون تعریفی که از حماس و فلسطین و اینجور چیزها دارن تا یه سری تعریف‌های هالیوودی، در حالی که همونطور که خودت هم به کرات گفتی اصلا حماس خواهان به قتل رسوندن LGBT و اینجور مسائل هست و اینها. چقدر تصور میکنی با توجه به این که این روزها لحظه به لحظه رسانه ها یکی پشت دیگری دارن خبر احتمال حمله قریب الوقوع اسرائیل رو میدن، از این به بعد جمهوری اسلامی خب اون مسیر رو رفته، اون مسیر پروپاگاندای رسانه‌ای رو رفته، از الان به بعد بخواد این ترورهای کور رو داشته باشه، هرچند که در ماه‌های گذشته هم در بریتانیا، در ترکیه و در کشورهای دیگه خبرهایی بود که جمهوری اسلامی تصمیم بر این قضیه داشت که سیستم‌های امنیتی اون کشورها خنثی کرده بودن قضیه رو. محمد جان، اگر این ترورها سازمان یافته و ترور دولتی باشه، خب طبیعتاً به باور من اسرائیل اون نفوذ اطلاعاتی رو داره که از قصد این، از غرض این حکومت ها به ویژه حکومت اسلامی آگاه باشه. همونطور که دیدیم خیلی ها رو گرفتن. 7 نفر از 8 نفری که بازداشت بودن در لندن ایرانی بودن و از لحاظ اطلاعاتی فکر کنم اسرائیل اون اشراف لازم رو داره. موضوع اینه که کسی که یک روز صبح، معذرت میخوام، حالی به حالی میشه، بلند میشه و میخواد بره بکشه، همونطور که در کنیسای در شهر پیتسبورگ رخ داد، یکی برداشت و وارد کنیسا شد و مردم رو به رگبار بست و معلوم شد که اون اتفاقا اون چیز بود، اون راست افراطی بود، اونی که رفت تو پیتسبورگ اون یهودی‌ها رو کشت. حالا یکی چپ افراطیه. کسی که خودسرانه عمل بکنه، خب طبیعتاً اگر پیشینه از اون در شبکه‌های اجتماعیش ندیده باشیم و این بدین معنا نیست که دولت اسرائیل اون منابع مالی و انسانی لازم رو داره که بره. تصورش رو بکن صدها میلیون کاربر که مثلا چیز بکنن، تو بعد اینا رو نیست، همچین امکان رصد اینها وجود نداره عملاً. و خب سازمان‌های امنیتی اسرائیل هم طبیعتاً اینجور شیوه کارشون نیست. خیلی وقتا مثلا یک خبری بهشون از اینجا میرسه و بعد میرن و دنبال میکنن. کلاً امکان این که بخوان تمام این افرادو که خب بالقوه میتونن مظنون و یا تروریست باشن رو دنبال بکنن، امکان نداره همچین چیزی. درباره تامین امنیت، خب اون یک که موزه یهودیان آمریکا، خب طبیعتاً امنیتش به عهده پلیس دی سی هست، پلیس واشنگتن دی سی هست. این که چطور اونی که اسلحه داشته وارد شده، شعار داده، بعد دیگه شعاراش خریدار نداره، اومده بیرون و بعد منتظر شده. کلاً محمد جان در اروپا و من فکر می‌کنم که در آمریکا هم اینطور باشه، ما چیزی به نام فرهنگ میشه گفت عادت کردن به تروریسم رو نداریم. تنها ملتی که ضربات سخت تروریست رو به این شکل و به این شدت چشیده ملت اسرائیل هست که تو تقریبا در هر مرکز خریدی که میری، در هر سوپرمارکت که میخوای بری، یه نگهبان وایساده، یا با فلزیاب دستی یا با این فلزیابایی که مثل به قول معروف چارچوب در میمونه که باید از ذاتش رد بشی و خب اون مگنومتر یا اون فلزیاب اگر چیزی باشه بوق میزنه و بعد مثلا بهت میگن جیباتو خالی کن، نمیدونم اگر خیلی واقعا دیگه کار به جای باریک بکشه، خب تفتیش بدنیت هم میکنن. ولی من یه داستان میخوام برای تعریف بکنم. ما دیگه انقدر تو اسرائیل به این فضا عادت کردیم. من چند سال پیش وقتی دانشجو بودم یه سفر رفتم سوئیس، چند سفر رفتم سوئیس در چارچوب هیئت‌های آکادمیک. ولی یه بار که رفتیم گفتیم بریم داخل شهر بگردیم و وارد یه سوپرمارکت که میخواستیم بشیم، هممون بدون استثنا دانشجوهای اسرائیلی جلوی اون، البته نگهبان نبود، اون بیشتر یه دورمنه، یه وای میسه که مثلا سلام بگه به چیز. ما رفته بودیم مثلا اینطوری کیفمون رو باز کردیم نگاه کن مثلا ببین ما چیزی نداریم. یارو هاج و واج مونده بود که شما کدوم سیاره اومدین که حالا کیفاتون رو جلوی من باز میکنید که من داخل کیفاتون رو ببینم. اروپا اصولا با این چیزا هنوز براش عجیبه هنوز و امیدوارم به اون حالت نرسه که تروریسم یک امر بدیهی براش بشه که به شکل کاملا ناخودآگاه تو اگه مثلا میخوای وارد یه ساختمان دولتی یا یه سوپرمارکت یا یه مرکز خرید بشی، اتوماتیک وار مثلا دست تو جیبت بکن، جیباتو خالی بکنی، بریزی جلو میز اون
کسی که اون جلو وایساده یا مثلا کیفتو باز بکنی که مثلا بیا نگاه کن. نه، امیدوارم که به اون حالت نرسه. ولی با این فرمونی که این کشورهای اروپایی دارن میرن، تو خودت هم تو بلژیک میدونی دیگه، اصلا شهرهایی هستن در بلژیک، محله هایی هستن در بلژیک، نه فقط در بلژیک، در سوئد، در فرانسه و الان داره به نروژ هم میرسه. کانادا فکر کنم نفر بعدیه که اصلا پلیس جرأت این که وارد این محله ها بشه رو نداره، چون این محله ها در بست در اختیار مهاجران اکثرا مسلمون هستن که حالا یا از من ترکیه خودم از چند سال پیش عربی اومدن. چند سال پیش که مکارم شیرازی اون حکم ارتداد رو واسم داد، زمانی که اون اتفاقات امنیتی افتاد و پلیس اومدن، اولین پلیسی که اومد که پرونده رو دست گرفته بود و اینها مسلمون زاده بود و مسلمون بود و اینا، مثلا اولین جمله که به من گفت خب برای چی بر علیه اسلام می‌نویسی که بعد شکایت کردیم عوضش کردن و اینجور مسائل. نه، اینجور داخل بلژیک عملاً هیچی. بلژیک عملاً هم بلژیک هم فرانسه به باور من تا سالهای آینده اصلا اون کلتوقشون کاملا کلتوق اسلامی خواهد شد. دقایقی پیش هم الان داشتم مانیتور می‌کردم، دیدم که تعدادی از کاربران در ایکس فارسی اومدن صفحه شخصی ایکس یارون رو پیدا کردن که گویا در حساب کاربریش طرفداری از ملت ایران رو داشته. در حساب کاربریش نوشته بوده که مردم ایران دشمن ما نیستن، برایشون بهترین ها رو آرزو میکنم و امیدوارم روزی دوباره صلح برقرار بشه. در مورد نوروز رو تبریک گفته بوده و سال گذشته در کنفرانس سازمان نفتی که سازمانی است که حامی شاهزاده رضا پهلوی است و بخشی از پروژه شکوفایی هم که شاهزاده رضا پهلوی هفته پیش معرفی کردن و اینها، داخل اون یعنی در سال گذشته در کنفرانس سازمان نفتی حضور داشته. عکس هایی با نماد شیر و خورشید رو داخل صفحاتش به اشتراک میگذاشته در مورد این قضیه، در مورد دوستی مردم ایران و اسرائیل. چون واقعیت اینه که ملت ایران یهودی ستیز نیستند، برخلاف حالا ملتایی که داخل اروپا دارن زندگی میکنن، به خاطر اینکه اون نفس کثیف اسلام رو دیدن، اون کثافت بودن اسلام رو با پوست و خونشون مزه کردند. در حداقل در 46 سال گذشته اون تفکرات یهودی ستیزی در جامعه نیست، هرچند که قبل از افتضاح 57 هم نبوده. محمد رضا شاه پهلوی همیشه یکی از حامیان اسرائیل بوده. درست رسما مراودات و اینهایی نبوده، ولی خب یکی از حامیان کشور اسرائیل بوده. در مورد این قضیه اگه نکته چیزی داری بگو تا سال بعدی ما ازت بپرسم. خوب شد که گفتی محمد جان. یارون و سارا کارمندان سفارت، یارون رشته پژوهشش اسلام و خاورمیانه بود و برای همین هم فکر کنم درباره ایران و فکر کنم حتی بقیه فرهنگ‌های خاورمیانه در صفحاتی که متعلق به او بوده ظاهراً مطالبی رو منتشر کرده. سارا از سوی دیگه مسئول برقراری روابط با جوامع یهودی واشنگتن دی سی بوده. درباره یهودی ستیزی من یکم با تو مخالفم محمد جان. یهودی ستیزی در ایران قبل از انقلاب اسلامی، البته طبیعتا نه به شکل حکومتی بوده و البته برمیگردیم به قرن 16 هنگامی که اسماعیل صفوی ایران رو تبدیل به یک کشور شیعه میکنه و از یک طرف از فروپاشی ایران جلوگیری میکنه، از طرف دیگه کاملا با قتل عامهای هولناکی که انجام میده اکثریت سنی مذهب ایران رو تبدیل به شیعه میکنه. بوده تو فقط کافیه که زندگی نامه های یهودیانی رو که ساکن ایران بودن مطالعه بکنی، حتی در دوران شاه، وقتی که اون موقع کاری که به باور من هم رضا شاه فقید و هم محمد رضا شاه نتونستن انجام بدن و برخلاف اونها آتاتورک تا ظهور این اردوغان و این حزب AKP به ریاست اون موقع نجم الدین اربکان و بعد خب اردوغان اومد روی کار، آتاتورک چون منجی ترکیه بود، چون از تکه تکه شدن ترکیه توسط کشورهای پیروز جنگ جهانی اول
جلوگیری کرد، هر سیاستی رو که پیش گرفت مورد استقبال مردم قرار گرفت، تا جایی که حتی خط ترکی رو عوض کرد. تو میدونی تا قبل از آتاتورک ترکیه عثمانی بود و به حروف عربی یا فارسی نوشته میشد. اون حتی الفبا رو عوض کرد. کلاً اسلام رو از قانون اساسی ترکیه در آورد. کاری که نه رضا شاه و نه محمد رضا شاه پهلوی تونستن انجام بدن. هم رضا شاه و هم محمد رضا شاه در قانون اساسی ایران شاهنشاهی به عنوان حافظان شیعه اثناعشری در ایران شناخته شدن. شاهی که حافظ مذهب شیعه نگاه کن نوید، این بحث ولی نه، اینا چیزه، اینا حاشیه هاست. من میخوام خود مردم رو بگم. بستگی داره کدوم محله تهران، من چون فقط اصفهان تهران بودم، بستگی داره که کدوم محله زندگی میکردی. اکثرا در جنوب شهر تهران به شدت یهودی ستیز بود، اونم به خاطر تسلط مذهبی ها، آخوندها و اونایی که خب میبینی اینا در اصفهان هم این طور بوده. هر جا که مذهبیون تسلط داشتن طبیعتا نذاشتن که مردم به اون روشنگری و به اون حتی به اون مطالعه لازم رو داشته باشن و بتونن تشخیص بدن و این خب یک امر طبیعیه. من الان صحبت ما الان درباره قضاوت جامعه ایران قبل یا بعد از انقلاب اسلامی نیست. یک فکتی هست که یهودی ستیزی در ایران بوده. نگاه کن نوید، تا یه حدی در بخش‌های سنتی و مذهبی جامعه میتونم بپذیرم که آقا یهودی ستیزی است، همونطور که بهایی ستیزی است. حتی مخالفت با دراویش فرقه‌های یعنی اون گنابادیا یا نمیدونم مابقی سلسله های دراویش، این جور چیزها هست در قشر مذهبی جامعه. اما در مورد بحث محمد رضا شاه و رضا شاه و اون نمیدونم شاه چی که اشاره کردی، وارد اون قضیه نمیخوام بشم، ولی یه برنامه مفصل سر این قضیه میذارم، چون اتفاقا در تنها سلسله پادشاهی ایران که شاه ذل الله نبود و اون بحث مذهب، اون سایه خدا بودن رو زدودن از خودشون، رضا شاه و محمد رضا شاه بودن، چون که عملا در دوران خاندان پهلوی شاه ذل الله تعریف نشد، به سمت وضعیت دموکراتیک جامعه اومد. اون وضعیت سلطانواری که شاهان قجر و اینها داشتن در سلسله ایران ساز پهلوی ما نداشتیم. خاصی مفصل میتونیم یه برنامه مفصل در مورد این با تو مصطفی رشیدی بذارم، هم در مورد تاریخچه یهودی ستیزی در خاورمیانه صحبت بکنیم، هم در مورد این قضیه حتما یه برنامه در این مورد خواهم گذاشت. سوال آخری که ازت دارم اینه که آیا با توجه به اینکه الان ما داریم میبینیم که به اسم حمایت از فلسطین و نمیدونم آزادی فلسطین و فلان و اینها یهودی ستیزی دارن میکنن، به قتل دارن میرسونن، تصور میکنی در روزها و ماهای آینده شاهد این جنایت‌های بیشتر در نقاط مختلف جهان باشیم، یا اینکه نه دولت‌ها خیلی سریعتر رفتار خواهند کرد و این وضعیت رو سریع جمع خواهند کرد؟ محمد جان، یهودی ستیزی بوده، بخشی از شوربختانه بخشی از خاورمیانه است به این زودی‌ها و حتی الان خب این ما یک یهودی ستیزی اسلامی داریم، یک یهودی ستیزی مسیحی داریم، یهودی ستیزی چپ داریم. تمام اینها انواع و اقسام مختلف یهودی ستیزی به اشکال گوناگون و بیمارگونه اون هست. قدر مسلم اینه که بعد از 7 اکتبر این به شدت افزایش پیدا کرده. من دوستای یهودی ایرانی دارم در لس آنجلس که میگفتن 20 سال همسایه های داشتن که جونجونی بودن و بعد از 7 اکتبر به یک باره اصلا رنگ عوض کردن و یهودی ستیز شدن، دشمن چیز بودن. الان یهودی ستیزی در پوشش اسرائیلی ستیزی داره به قول معروف خودش رو جلوه میکنه و این یک امر تازه‌ای نیست و اگر توجه بکنی این حتی در رسانه‌های جمهوری اسلامی هم میبینی که قبل از جمهوری اسلامی گفتن یهودیانی که نمیتونن بر رسانه‌ها و بانک تسلط دارن، الان همین یهودی شدن صهیونیست هایی که بر جهان و فقط اسم یهودیو کردن صهیونیست، همون آشه و همون کاسه و همون پیام ها و اون متون مسموم و کشنده. حتی اگر بخوایم این رو بگیم که بعد از کشور اسرائیل یهودی ستیزی شد، پیش از تشکیل کشور اسرائیل هم
یهودی کشی در همین سرزمینی که من در زندگی میکنم بود. نمونه بارزش قتل عام یهودیان هبرون بود در سال 1929، تقریباً 20 سال پیش از تأسیس دولت اسرائیل، هنگامی که حاج امین الحسینی مفتی اورشلیم، مفتی نه به عنوان کسی که مفتی و مفخوره، که البته مفخورم بود، ولی خب به عنوان کسی که فتوا میده، مسئول ارسال فتوا، که اون هم اتفاقا یکی از انتصابات خود بریتانیایی ها بود، با اعلام این شعار که مسجد الاقصی در خطره، حالا یهودیا کجا، مسجد الاقصی کجا، ریختن در محله یهودیان خبرون، قتل عام‌هایی کردند، سر بریدن، گوش بریدن، تجاوز کردن. یک مینی 7 اکتبری اونجا اجرا کردن. شبیه همچین قتل عامی در 1936 تا 1939 هم دوباره تکرار شد. زمینه‌های دیگه‌ای داشت، ولی یهودی کشی همون یهودی کشی بود. همینه، کاریش نمیشه کرد. این بیماری مزمنه که در حال حاضر و با توجه به فعالیت گسترده چپ افراطی و نفوذ روزافزون اسلام افراطی که تازه خیلی جالبه، بفکنم دیروز گفتم شورای دفاعی فرانسه تازه از خواب بیدار شدن، تشکیل جلسه دادن تا درباره رخنه اخوان المسلمین در فرانسه بحث کنن. خب دمتون گرم که الان بیدار شدین. شما همین الان بری شهر مارسی، اول از اون شهردار مارسی یک مسلمونه، ثانیاً تو دیگه غیر محجبه در مارسی تقریبا نمیبینی. یکی از شهرهایی که عملاً به قبضه و اشغال مسلمانان حالا مهاجر یا غیر مهاجر در اومده. و اینی که ببین محمد جان، یک نکته رو باید بگم، اینی که حالا رئیس جمهور فرانسه محکوم کرده، این رو رؤسای جمهور فرانسه پیشتر هم وقتی که یهودی کشی میشد در شهر تولوز ما شاهد یهودی کشی بودیم که یک مسلمان تونسی تباری که میزنه و یک فکر کنم پدر و دخترش رو میکشی، همچین چیزی، خبرها زیاد بوده. و وقتی که مقامات اسرائیلی گفتن که اگر ترس دارید، خب شما میتونید به اسرائیل مهاجرت کنید، و شاهد مهاجرت گسترده یهودیان فرانسه بودیم به دنبال این وخامت اوضاع. ولی بعدن اومدن گفتن که شما دارید فرانسوی رو تحریک میکنید که به کشور خودشون خیانت نه. خیلی خیلی جالبه. من حتی این برداشت من اینه که دولت‌های فرانسه یهودی‌ها رو میخواستن که باشن، چون یهودی‌ها سپر بلای انتقادها و حملات بودن. فکر کنم دولت مردان فرانسه خیلی خوب میدونن که اگر یهودیان فرانسه خاک این کشور رو ترک بکنن، اون وقتی که مسلمانان فرانسه مستقیم میان سراغ مسیحیان فرانسه، دیگه دست از دیگه یهودی نمونه که بهش گیر بدن. چون همیشه دیدیم که دیواری کوتاه‌تر از یهودی‌ها نبوده که مورد افترا و تهمت‌ها و اتهامات واهی، خب خودت میدونی دیگه، از همون قرون وسطا شروع کرده بودن. بله، یهودیایی که در عید فطیر بچهای مسیحی بعد شد مسلمون رو میکشن که با خونشون نون فطیر درست کنن، و این مزخرفات و خزعبلات و اتهاماتی که به جان مردم، قیمت جان مردم تموم شد. هست همچین وضعیتی هست و حالا شوربختانه ادامه داره. محمد جان چند تا نکته رو بگم، بعد صحبت پایانی نوید رو میشنوم. در کنار تمام چیزهایی که نوید گفت، به هر حال جهان امروز مدیون علم پزشکی و کشاورزی اسرائیل هست. بدون تردید اگر کشور اسرائیل نمی بود، صنعت کشاورزی در جهان، علم پزشکی در جهان به اینجا نمی رسید. و از طرف دیگه جنایتی که در واشنگتن شکل گرفته و رقم خورده، از هر دری که وارد بشید محکوم و یک رفتار کاملا یهودی ستیزانه است در حمایت از فلسطین. شما بذارید انسان دیگر رو بکشید، میخوام نباشه اون فلسطینی که به خاطرش دارید آدم میکشید. و صحبت پایانی اینه که ملت ایران امروز به باور من تفکرات یهودی ستیزانه ای ندارند. ملت ایران امروز دوست استراتژیک و سیاسی دولت اسرائیل به شکل موقت هستند تا زمانی که یک دشمن مشترک و منافع مشترک دارند. اما
دوست همیشگی ملت اسرائیل بودند و هستند. حالا بودنش رو کار ندارم، ولی هستند. این رو کتمان نمیشه کرد که ملت ایران ملتی دوست با ملت اسرائیل. من کاری به سیاست ندارم، سیاستمدارها میان و میرن، معلوم نیست که نخست وزیر بعدی اسرائیل کی باشه. تا زمانی که ملت ایران یک دشمن مشترک با دولت اسرائیل دارن، دوست دولت اسرائیل هستند، اما دوست همیشگی و دائمی ملت اسرائیل خواهند بود. نوید، صحبت پایانی اگر چیزی داری میشنوم. نه محمد جان، به امید روزهای بهتر امیدوارم که این بحث رو بتونیم بیشتر بستش بدیم در آینده، چون با اینکه میدونم برنامه‌ها به فارسی ما تاثیر آنچنانی در چپ‌های افراطی غیر فارسی زبان نخواهیم داشت، نباید فکرشو بکنیم که میتونیم یک منجی برای نه، ما سعی میکنیم که روشنگری خودمون داشته باشیم، اون نکات تیره تاریک رو برای دوستداران فعلا این برنامه، و امیدوارم که با گسترش هر روز این برنامه افراد بیشتری آشنا بشن. من فکر میکنم که حتی اون زمان من و تو هم قبل از انحلال اولیه کارهای بسیار ارزنده در این زمینه انجام داد. یک نقد خیلی کوتاهی دارم. یک بحثی درباره آشویتز کرده بودن، اون موقع رها اعتمادی گزارش تهیه کرده بود و گفته بود که به خاطر داری در مورد کسی صحبت میکنه که اصلا ارزشی نداره ها. رها اعتمادی رو آخه کی میگه؟ ولی چون لوگوی من و تو روش بود برای من مهمه. گفته بود که اینها به خاطر اینکه انسان بودن، نه، به خاطر اینکه یهودی بودن قتل عام شدن. سعی نکنیم که اون از عمق قضیه بکاهیم، از شدت و وخامت این یهودی ستیزی. یهودیانی که حالا به هر دلیلی آقا طرف دوست داره که پایه‌هاشو دراز بکنه، کلاه نمیدونم کلاه مال زمستونای سیبری و اروپا رو در تابستون هم سرش بذاره، بوی عرق هم میده، تمام اینا. ولی آیا آزارش به کسی رسیده که اینها این همه چیزن، به قول معروف سوژه های کاریکاتورهای، من نمیدونم واقعا این یهودی ستیزی. امیدوارم روزی یهودی ستیزی ریشهش کنده بشه و زمان این ریشه کنده میشه که ریشه اسلام افراطی، ریشه تفکرات سلفیگری، گفتم سلفی چرا زبونم نچرخید، دادم تون صحبت کنم و در مورد بحث اون شخصم که گفته آخر رها اعتمادی رو که میگاد آخر، بعد اینکه لوگوی رسانه رو داشته. خاله یه رسانه هر کسی میاد یه حرفی میزنه، قرار بر این نیست که حتما مورد تایید رسانه باشه. حالا یه تعدادی هم به هر حال از بفرمایید شام در من و تو نمیدونم مجری شدن و فلان شدن و بیسار و اینها، یه تعدادی دیگه نمیدونم فلان شدن. من و تو خوبیش این بود که حکم یک دانشگاه رو داشت، هم برگ‌های گمشده تاریخ رو به ملت ایران نشون داد و خیلی از کسانی که امروز خوشبختانه دارن صحبت از ملیت و ایرانگرایی میکنن به واسطه این مستندهای من و تو این به این آگاهی رسیدن. بخشی از ایران ستیزان هم باز با اطلاعاتی که این دانشگاه رسانه‌ای من و تو در اختیارشون گذاشت فهمیدن آقا باید ایران ستیزی بکنن. حالا این وسط یه تعداد آدمی هم بودن که نمیدونم قرمه سبزی درست میکردن، بعد دیگه دیدن کاری نیست اومدن مجری شدن و ایران ستیز شدن و اینها. به هر حال من و تو کار خودش رو انجام، چه در حوزه کارهای مفید خوب انجام داده، هم این که آقا به هر حال یه تعدادی هم اومدن دیگه. ولی خب مهم اینه که رسانه ملی امروز ما ایرانیان است و تفکرات ملی و ملی گرایی همیشه موج زده در رسانه ملی. آره واقعا دمشون گرم، واقعا دم کیوان جان عباسی و مرجان عباسی گرم و مابقی بچه‌های من و تو که از همون اول تفکرات ملی در این رسانه موج میزنه و اینها. تا ساعتی دیگر که دوباره برگردم باهاتون تلاش میکنم که امروز برنامه دیگر در مورد این قضیه یا در مورد تاریخچه یهودی ستیزی در خاورمیانه واسهتون داشته باشم. تا ساعتی دیگر که بازگردم لایک کنید، کامنت بذارید، سوپر چت بزنید. ملت حمایت‌های مالی شماست که سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل و کارشناس ارشد مؤسسه ممری، مهمان این قسم این ویژه برنامه بود. در واقع تا ساعتی دیگر ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره، ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید، ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. امروز ایران تشنه آزادی و آبادی است. کسانی می توانند ایران را بسازند که ایران را دوست داشته باشند.
این یک اصل مهم و ساده است. کمک به پیروزی انقلاب ملی ایران را تقویت کنید و به معنای کامل کلمه حامی و یاور ملت ایران باشید. امروز مردم ایران به تمام مسائل آگاه هستند. اراده آهنین و شکست ناپذیر داشته باشید. تا ساعت دیگر که با برنامه دیگر بازگردم، روز و روزگارتون خوش، آماده دفاع از وطن باشید.